شام بخیر عزیزان. این شام طرز تهیه نان همبرگر در شرایط خانه با روش آسان و ساده و چون همیشه طرز تهیه خودم رو پیشنهاد میکنم، امیدوارم اون پسند شما میآید. بله، چون پای بردید انشاءالله که بعد پختنی و دستور تهیه نان همبرگر انشاءالله خودی آماده کردن همبرگر رو هم در شرایط خانه ویدیوش رو خواهم گذاشت انشاءالله. و حالا بیاید ببینیم که من این نان ها رو چگونه آماده کردم و در ویدیوهای بعدی مرحله به مرحله روش کار رو پورا گذاشتم. امیدوارم که پسند شما میاد. قبلا عرض سپاس. تشکر عزیز. طرز تهیه خمیر. با ما یک پیمانه برابر 200 میل آبی گرم در کار است، یک پیمانه شیر، یک قاشقچه نمک، یک قاشق غذاخوری شکر و یک بسته خمیر مویه. همه رو خوب آمیخته میکنیم و بعدا با اون 5 پیمانه رس و 5 پیمانه و ارد رو هم از حد زیاد نگیرید، یعنی لب به لبی پیمانه باشد. 5 پیمانه ارد میگیریم، همه رو ایله کرده آمیخته کرده بعدا با اون نیم پیاله برابر 100 میل روغن میاندازیم. بعدا خمیر رو میخوریم. بله، چونانی که میدونید این خمیر رو من بارها نشان دادم. این همون خمیری هست که من با اون نانهای صبحانه رو تیار میکنم. اکنون خمیر رو میگذاریم 40 دقیقه دم گیرد. بعدی که پورا سرد شدن بعد روی نان ها رو میکشیم و اکنون داخلش رو بریده به شما نشون میدم. ببینید که داخلش چگونه هست. و از همین مقداری که پختم تنها یک تا رویش انمی گونه کفید، ولی دیگرها همه تازه اومدن. من داخلش رو بریده نشون میدم و ببینید که داخلش خوب است. تنها در وقت پختن رویش کمتر کفیده است ولی دیگرهایش هیچ نقصان ندارند. امیدوارم پسندتان اومد. تشکر زیاد.